دوستان، آموزش امروز تهیه کیک پنیر هستش که من به جای پنیر از ماست چکیده فیلم قبلی که بهتون نشون داده بودم استفاده کردم. همه میدونیم که کیک های پنیر مثل نیویورک چیز کیک پنیر آلمانی و خیلی از کیک های پنیر دیگه از پنیر سفید چرب مثل فیلادلفیا یا کوارک استفاده میشه. حتی در کنار پنیر از خامه و یا حتی کره هم استفاده میشه. اینطور بگم که کیک پنیر یک بمب کالری هستش، ولی خب با طعمی دوست داشتنی، بافتی لطیف، مخملی که همه دوست داریم. در کیک پنیر معمولاً از یک پایه بیسکویتی یا اسفنجی هم استفاده میشه. من خودم از طرفدارای کیک پنیر بدون پایه بیسکویتی هستم، ولی اگر برای کیک پایه‌ای در نظر بگیرم انتخابم پایه اسفنجی هستش. اگر کیک پنیر با پایه باشه، نگهداریش بعد از پخت حتی برای چند روز در یخچال راحت تره، چون که پایه بیسکویت یا اسفنج رطوبت کیک رو جذب میکنه و کیک حتی بعد از چند روز هم آب نمیندازه. خب حالا کیک پنیری که من امروز بهتون آموزش میدم از کدوم یکی از این دوتاست؟ باید بگم که این کیک پنیر خوشمزه مخلوطی از طعم و بافت کیک نیویورک چیز کیک و کوارک آلبانی هستش، ولی بدون خامه، بدون کره، بدون بیسکویت و بدون اسفنج. و حتی این کیک بعد از پخت، حتی بعد از چند روز نگهداری در یخچال، آب نمیندازه. حالا اگر این سوال براتون پیش بیاد که با ماست بازاری که خودتون چکیده کردین هم میشه این کیک رو درست کرد، باید بهتون بگم که متاسفانه نمیشه. کیک نه بافت یک کیک پنیر واقعی رو پیدا میکنه و نه اینکه طعم خوبی میده. حالا چرا این ماست با ماست های دیگه فرق میکنه رو در همین قسمت از فیلم بهتون توضیح میدم. وقتی که ماست رو روی بشقاب میذارم، ماست تکه تکه میشه. کسانی که خودشون پنیر با مایه پنیر درست کردن یا حتی اگر نکردن در فیلم ها یا حتی فیلم های من دیدن، میدونن که یک پنیر زمانی پنیر میشه که بهش بخواد آنزیم یا لاب یا همون مایه پنیر اضافه بشه، وگرنه بدون مایه پنیر هیچ اتفاقی در شیر نمیفته و پنیر شکل پنیر رو پیدا نمیکنه. ولی در اینجا بدون اضافه کردن آنزیم ماست دلمه میشه. لخته های ماست خیلی درشته و همینطور خیلی مقاوم هستش. اگر شما بدون هیچ تلاشی این تکه ها رو روی هم سوار کنید، تبدیل به پنیر کردیدش. خیلی از شماها برای یک بار هم که شده در منزل پنیر درست کردید، به شیر آب لیمو یا سرکه اضافه کردید و تبدیل به پنیر کردیدش. لخته های این نوع پنیر انقدر ضعیف هستش که حتی با انگشت از بین پاشیده میشه، از بین میره. نتیجه پنیر هم که خب معلومه نه طعم پنیر واقعی رو پیدا میکنه، نه بافت یک پنیر رو پیدا میکنه. در مقابل پنیری که از این ماست به دست میاد بی‌نظیره. حالا اینجا شما ساده ترین نوعش رو میبینید که فقط با نمک تمدار کردم، در دستمال نخی ریختم، بعد از اینکه آبش رفته کمی بهش نمک اضافه کردم و با همون پارچه نخی در قالب سوراخدار گذاشتم و یک جسم سنگین هم روش گذاشتم که بخواد فشرده بشه و شکل پنیر رو به خودش بگیره. ببینید من اینجا سعی میکنم پنیر رو با دست تکه میکنم، ولی اتفاقی که اینجا میفته شما میبینید هیچ ریزشی در این پنیر وجود نداره. این پنیر تکه تکه میشه ولی پودر نمیشه و در واقع تکه میشه. شما اگر این رو با یک ماست چکیده بخواید، با یک ماست چکیده بازاری این کار رو انجام بدید،
ماست اصلا شکل نمیگیره، شکل یک پنیر رو نمیگیره. حالا دیگه بخواین یه جسم سنگین بذارید که در واقع متلاشی میشه دیگه. با یک ماست چکیده بازاری بشه یک ماست موسیر درست کرد، ولی این اتفاق نمیفته که بخواد شکل پنیر رو به خودش بگیره. اگر اینجا ما این کار رو میتونیم انجام بدیم، همونطور که گفتم به خاطر دلمه های درشت و مقاوم هستش که در واقع در فرایند تخمیر این ماست شکل میگیره. به شکل طبیعی این آنزیم در کنار باکتری ها و اون قارچ ها به وجود میاد، یعنی بدون اینکه دخالت مستقیمی داشته باشیم این اتفاق میفته و برای همین این کیک رو میشه با این ماست چکیده درست کرد. حتی شما اگر بخواید با ماست های فیلادلفیا و ماست های شبیه به این نوع پنیر بخواید درست کنید، کیک بافتش به این حد عالی نمیشه. اینو من از روی تجربه میگم، مخصوصا که بخواید پایه‌ای برای این کیک در نظر نگیرید، نه پایه بیسکویتی داشته باشه نه پایه اسفنجی. حتی کیکی که بخواد با پنیر فیلادلفیا درست بشه آب میندازه. اگرچه من در آینده بهتون نشون میدم طرز درست کردنش رو آموزش میدم پنیر فیلادلفیا رو، ولی بگم این پنیر یکی از انتخاب‌های عالیه به خاطر بافتش. برای آماده کردن این ماست برای چکیده شدن یک پارچه نخی در نظر میگیریم و من معمولاً 2 لیتر ماست رو چکیده میکنم. اگرچه برای کل این ماست چکیده رو برای کیک پنیر استفاده نمی کنم، ولی 2 لیتر چکیده می کنم و فقط 350 گرم از این مقدار رو در این کیک استفاده می کنم. میتونید وقتی که در پارچه ریختید 1 ساعت اول، چون آب بیشتری ازش در میاد، رو زیر نظر بگیرید، در محیط اتاق باشه، ولی بعد در یخچال بذارید. ولی یک گاهی آبشو عوض کنید، چون آب زیادی در میاد. همونطور که گفتم این پنیر واقعا شبیه به پنیر واقعی که لخته میشه. دیدید وقتی که بعد از لخته شدن چه آب زیادی ازش میره؟ این هم همون اتفاق میفته، در حالی که در ماست‌های معمولی خیلی آهسته این اتفاق میفته و اونقدر آب رقیقی نداره، آب شفافیت نداره. ولی در اینجا خیلی این اتفاق خوب و سریع میفته، ولی باید توجه کنید که آبو عوض کنید. اینم بافت پنیر بعد از چکیده شدن هستش که میتونید بعد از 1 روز، 1 شب، حتی 2 روز این اتفاق وقتی که افتاد آب چکیده شد در یک ظرف دردار بذارید تا اینکه بخواید کیک رو درست کنید. ولی دیگه بیش از اندازه در یخچال نگهداری نکنید، که سعی کنید از این پنیر به شکل تازه استفاده کنید، در واقع از این ماست چکیده که ما پنیر میگیم، که در واقع میشه هم بهش پنیر گفت. درست کردن این کیک خیلی راحته، حتی برای کسانی که زیاد هم تجربه پختن کیک ندارن میتونه انتخاب خوبی باشه. تمام مواد لازم این کیک باید در دمای اتاق باشه، البته در همه کیک ها همینطوره. سفیده و زرده تخم مرغ از هم جدا میشه. مواد لازم این کیک در یک کاسه بزرگتر ریخته میشه و سفیده تخم مرغ در یک کاسه کمی کوچیکتر ریخته میشه. از هر وانیلی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. من از وانیل سیاه استفاده کردم، ولی مواظب باشید زیاد استفاده نکنید از پودر وانیل سیاه، رنگ کیک رو تغییر میده. و دیگه اینکه رنده پوست لیمو ترش استفاده میکنید و اگر دوست داشته باشید میتونید از پوست پرتقال هم استفاده کنید، اگر کسانی که دوست ندارن از پوست لیمو استفاده کنن، یا مخلوطی از این دوتا. ولی خب کیک پنیر معمولا از پوست لیمو ترش استفاده میشه. البته اینم بگم من
اگر میوه ترنج یا پوست ترنج، نارنج و بالنگ رو داشته باشم، از پوست اینها هم در این کیک استفاده میکنم، چون طعم کیک رو خیلی خاص میکنه، خیلی خوش طعم میشه. ولی خب متاسفانه همیشه در دسترس نیست. و آب لیمو، از آب لیمو هم استفاده میشه. نشاسته رو حتما روی سطح کار علک کنید. من نکردم ولی شما حتما این کار رو بکنید. این کیک میتونه برای کسانی که به سبک کتو تغذیه میکنن هم مفید باشه. البته نشاسته در کتو قابل قبول نیست، ولی اگر مقدار استفاده از کیک در طول روز حساب شده باشه میتونه استفاده بشه. البته شکر سفید هم کتو نیست، ولی اونایی که کتو تغذیه میکنن میدونن که خب جایگزین چه شکری رو استفاده کنن. و حتی کسانی که حالا کتو هم تغذیه نمیکنن، اگر دوست داشته باشن میتونن جایگزین کنن شکر دیگه ای رو به جای شکر سفید. فقط اینکه شکرهای دیگه چون یه مقدار شیرینیشون کمتره، 10 گرم بیشتر از شکر سفید استفاده میشه. مثلا در این کیک 70 گرم از شکر سفید استفاده میشه، ولی از شکر جایگزین 80 گرم استفاده میشه. مواد کاسه بزرگتر رو به اندازه‌ای که همه مواد مخلوط بشه هم میزنیم. مثل کیک های اسفنجی لازم نیست خیلی مواد رو به هم بزنید، همین که هم زده بشه، یک دست بشه کافیه. همونطور که گفتم این کیک خیلی راحت درست میشه. فقط باید یکم توجه کنید موقع هم زدن سفیده تخم مرغ که به اندازه هم زده بشه. اگر خیلی کم هم بزنیم کیک اون بافت خوب رو پیدا نمیکنه. بافت کیک موقع خواب خراب میشه، میخوابه. اگر بیش از اندازه به هم بزنیم موقع هم زدن به مشکل برمیخورید. پس به اندازه باید زده بشه که همین که مثل خامه سفیده وقتی فرم گرفت کافیه. هم زدن رو متوقف میکنید. ببینید من از یک همزن استفاده کردم، از یک پره همزن استفاده کردم، چون که برای این مقدار کافیه دیگه، لازم نیست بشورم، چون برای سفیده حتما باید پره همزن شسته شده، پاک شده، چرب نباشه، وگرنه اصلا سفیده فرم نمیگیره. موقع هم زدن هم حتما از کمی نمک استفاده کنید و مقداری آب لیمو. این باعث میشه که سفیده تخم مرغ فرم بهتری بگیره. اگر نزنید فرم میگیره، ولی فرمش خیلی به اندازه نمک و آب لیمو قوی نمیشه. ببین تا جایی هم زدم که دیگه پره ها شکل خودشونو گذاشتن روی سفیده. در 3 مرحله سفیده رو به بقیه مواد اضافه میکنم و به اندازه کافی مواد رو با هم مخلوط میکنم. اندازه کافی یعنی اینکه نه خیلی کم باشه که مواد خوب مخلوط نشه، یا اینکه خیلی زیاد باشه که بخواد پف مواد بخوابه. البته اگر خوب سفیده رو هم زده باشید، نمک و آب لیمو اضافه کرده باشید، این اتفاق نمیفته. مخصوصا که سفیده همونطور که گفتم تخم مرغ‌ها باید دمای اتاق رو داشته باشن که بهترین نتیجه رو بدن. در مورد قالب کیک هم باید بگم من از یک قالبی استفاده کردم که چون میخواستم در همون قالب کیک رو سرو کنم فقط کره زدم و آرد پاشی کردم. ولی اگر شما از قالب گرد استفاده کردید
قالب رو چرب کنید با کره، آرد پاشی کنید. فقط زیر قالب یک کاغذ روغنی گرد رو ببرید، زیر قالب بذارید. اطرافش لازم نیست که بخواید کاغذ روغنی بذارید که بتونید راحت برگردونید. در حرارت 180 درجه سانتیگراد به مدت 30 دقیقه. اگر بخواید مثل من بعد از 1 ساعت یا اینکه همین که کیک از داغی در اومد خورده بشه، به مدت 30 دقیقه میپزید. ولی اگر بافت کیک رو خیلی لطیف و مخملی دوست داشته باشید، که من هم بیشتر همین مدل درست میکنم، به مدت 25 دقیقه میپزید و حداقل 1 شب در یخچال میذارید بمونه تا بخواد فرم خودشو بگیره و روز بعدش خورده میشه. به همین سادگی. من این کیک رو به شکل‌های مختلفی درست میکنم. شکلی که امروز در آموزش میبینید با سس میوه یا مربا سرو میشه. میتونه به عنوان حتی یک وعده غذایی هم خورده بشه. این کیک خیلی سیر کننده است و جالب اینجاست کیک پنیر تنها کیکی هستش که وقتی طرز پخت، درجه حرارت، نوع قالب تغییر پیدا میکنه، شکل و لطافت کیک هم تغییر پیدا میکنه. دیگه شما الان میبینید در این فیلم من چند نوع به شکل‌های مختلف این کیک رو درست کردم. مواد لازم کیک در همه این کیک ها یکیه. تنها چیزی که تغییر پیدا کرده روش پختش، قالب و مدت زمانش تغییر پیدا کرده و این شکل‌های مختلف رو شما هم در فیلم میبینید. من امروز امکانش در این فیلم نیست که بخوام همه روش ها رو نشون بدم و روش های این پخت این کیک هم به هر حال باید با اون فرم های مشخص بهتون نشون بدم چه کارهایی انجام میشه که کیک دور و سطحش سفید میمونه و میتونید تزیین کنید، یا اینکه دورش سفید میمونه فقط روی کیک طلایی میشه. من این کیک رو بعد از 1 ساعت سرو کردم. برای همین هم مدت زمان پخت کیک رو همونطور که گفتم 30 دقیقه در نظر گرفتم. میتونید این کیک رو با سس میوه و یا مربا میل کنید. برای تهیه سس میوه از میوه خام و پکتین دار استفاده میکنم. مثل بلوبری، تمشک‌ها پکتین خیلی خوبی دارن. اینطوری لازم نیست که حتی میوه رو روی حرارت بذارم. مقداری از تمشک‌ها رو له میکنم یا حالا بلوبری رو له میکنم، مقداری هم درسته میذارم بمونه، با شکر مخلوط میکنم و 1 ساعتی میمونه تا غلیظ بشه. خب معلومه اگر حرارت ببینه غلظت بیشتری پیدا میکنه، ولی من این کارو نمی کنم. برای کسانی هم که غلظت بیشتری دوست دارن مربا میذارم. مربا در کنار کیک سرو میکنم. مربای زرد رنگی که روی میز میبینید مربای پشن فروت یا میوه ماراکویا هستش که اگر در مورد طعمش بخوام براتون توضیح بدم، همینقدر میتونم بگم که اگر مربای توت فرنگی و یا آلبالو از مرباهای مورد علاقه من هستن، این یکی مربا یک انفجار طعم و مزه هستش. اگر میوه تازه، همین میوه همیشه در دسترس باشه، بهترین جایگزین همون میوه تازه هستش. خیلی هم بهتر از مرباست، ولی از اونجایی که همیشه در دسترس نیست مرباش عالیه. اگر رژیم خاصی دارید حتما به عنوان یک وعده غذایی اصلی از این کیک امتحان کنید.
منبع خیلی خوب پروتئین هستش و خیلی خوب سیر میکنه، مخصوصا برای ورزشکارا. دیگه اون موقع میتونید حتی فقط با میوه تازه مثل همین تمشکا که برای حتی رژیم غذایی کتو، البته رژیم غذایی که درست نیست، سبک غذایی کتو خیلی مناسبه. میوه هایی که از دسته تمشکا هستن مثل بلوبری، توت فرنگی، رزبری یا تمشکای رنگی خودمون در ایران منبع خوبی هستن برای استفاده در این کیک. حالا من هم همینطور دارم ادامه میدم. البته این یکی کیک دیگه بشقاب برای من نیست. ببینید، شما میبینید این مدت برای 30 دقیقه و در این قالب کیک یک بافت زمختری نسبت به اون کیک هایی که با اینکه مواد اصلی همه یکی هستش، ولی همین که حرارت مدت زمان تغییر پیدا کرده کیک خیلی لطیفه، ولی نسبت به اون یک بافت کلوفتری داره، یک بافت ضخیمتری داره. اونا رو هم سر فرصت بهتون آموزش میدم. سعی میکنم در یک فیلم هر دو نوع پخت رو انجام بدم و بهتون آموزش میدم در یک فیلم. در واقع سبک تهیه کیک پنیر به روش پاتیسیری های فرانسه رو یاد میگیرید. اینو با اطمینان بهتون میگم که در هیچ جا آموزشش وجود نداره، چون خودم این سبک و روش پخت رو ساختم به خاطر علاقه زیادی که به کیک پنیر داشتم و از اونجایی که هیچ وقت نتیجه پخت و بافت کیک پنیر همیشه برای من یه مسئله بوده. به راحتی نمیتونم هر کیک پنیر رو قبول کنم. انقدر روی مدت زمان، روی قالب‌های مختلف، درجه حرارت که چقدر مهمه در کیک هایی که میخوام تغییر رنگ پیدا نکنه، پخته بشه، لطیف بشه، چون که میخوایم روی کیک با خامه کار کنیم، خیلی مهمه. برای همین اونقدر روش کار کردم که بالاخره به نتیجه رسیدم. حتما هم نباید شما این کیک رو درست کنید. میتونید نیویورک چیز کیک و یا اون کیک پنیری که مورد علاقتونه درست کنید، ولی با آموزش روش کیک پنیری که در آینده بهتون آموزش میدم. گفتم مربای این میوه یا خود این میوه انفجار طعم و مزه است. پس یک توضیح مختصر و مفید برای تهیه این مربا بهتون میدم. اول از همه باید بگم قیمت این میوه بالاست. بعضی اوقات قیمت این میوه کمی پایین تر میاد، ولی باز نه اونطور که بشه ازش خیلی زیاد مربا درست کرد. من این مربا رو به سبک خودم و سعی میکنم سالم درست کنم، چون که معمولا مربای میوه های خیلی مفید رو با خود اون میوه مقایسه میکنم و سعی میکنم زیاد خلافی نداشته باشم. برای همین هم از شکر سفید استفاده نمی کنم. معمولا یک شکری که مثلا فکر میکنم سالم تره جایگزین میکنم و به خاطر اینکه از اون شکر هم کم استفاده میکنن، از پکتین استفاده میکنم که یک مقدار غلظت مربا رو بالا ببره و مربا کمی غلیظ بشه، مخصوصا میوه هایی که در واقع میوه نیستن، آب میوه هستن، مثل همین میوه. و دیگه اینکه این میوه تخم داره، میتونید این مربا رو با همین میوه با تخمش استفاده کنید، ولی من دوست ندارم. برای همین تخم میوه رو ازش جدا میکنم. راحت هم جدا نمیشه، یعنی همینطوری اگر بخواین در صافی برزین یه ذره کارتون مشکل میشه. برای همین با گوشتکوب برقی چند بار روی میوه میرم و
با این کار باعث میشه که تخم میوه راحت تر جدا بشه، ولی تخمش از بین نمیره، یعنی کامل درسته میمونه، فقط وقتی در صافی میریزین راحت تر آبش جدا میشه و تخم‌ها در صافی میمونن. برای شیرین کردن این میوه خب طعم ترش و شیرین داره، ولی طعم ترشیش غالبه به شیرینیش، برای همین از میوه مانگو و یا همون انبه استفاده میکنم، ولی خیلی کم خیلی کم. مثلا اگر از 10 قاشق آب این میوه برای این مربا استفاده بشه، از 1 قاشق غذاخوری از میوه مانگو استفاده میشه. مقدار پکتین هم کمه. برای 100 گرم آب این میوه 1 گرم پکتین، مقداری شکر و 1 قاشق غذاخوری مانگو. میگم خیلی اندازه ها دقیق نیست، چون خود من هم در واقع چشمی این مربا رو درست میکنم. همه مواد مخلوط میشه و روی حرارت گذاشته میشه تا خیلی هم کوتاه پخته میشه، مثل مرباهایی که ما در ایران درست میکنیم با شکر زیاد و روی حرارت به مدت طولانی نیست، خیلی کوتاه، چون از پکتین استفاده کردیم. پکتین غلظت خوبی مربا میده، سریع غلظت میگیره. همین که به جوش افتاد و تست میکنیم روی بشقاب، وقتی که غلظت پیدا کرد، وقتی سرد میشه غلظتش بیشتر هم میشه. این بستگی به نوع پکتینی که استفاده میکنید هم داره. بعضی از پکتین ها خیلی نرم و لطیف میکنه مربا رو، بعضی ها فوری مربا رو سفت میکنه. پکتین ها در نوع مختلف وجود دارن، برای همین خواستم اینم بگم که توجه داشته باشید. دوستان، این هم از آموزش امروز من. سعی کنید این کیک پنیر خوشمزه رو درست کنید و با خوردنش در کنار عزیزانتون لذت ببرید. تا بعد.